بیشتر از دانش موجب اعتماد به نفس می شود. چارلز داروین. درود به همراهان همیشگی کافه کتاب. من هانیه عزیزی هستم و ما قرار امروز با هم خلاصه فصل 3 و 4 کتاب دوباره فکر کن نوشته نویسنده معروف آدام گرانت رو بشنویم. فصل 3 کتاب با تیتر لذت اشتباه کردن از آزمایش یک روانشناس تو سال 1959 و نتایجش برامون تعریف میکنه. منم خلاصش رو برای شما بازگو میکنم. همراه من باشید. هنری موری که تحصیلات اولیه‌اش تو حوزه پزشکی و زیست شیمی بوده، تو سال 1959 تعدادی از دانشجوهای دانشگاه هاروارد رو برای مطالعه شدیداً غیر اخلاقیش انتخاب میکنه تا توی تایم بیکاریشون تو دانشگاه به موری برای آزمایشش کمک کنن. چیزی که اونا نمیدونستن این بود که توی تایمی که در آزمایش مشارکت میکنن قراره به عجیبترین شکل ممکن به باورهاشون حمله بشه. موری به دانشجوها 1 ماه زمان داد تا فلسفه زندگیشون مثل ارزش محوری و اصول راهبردیشون رو یه جا ثبت کنن. بعد با 1 نفر دیگه همگروهی بشن و فلسفه زندگی همتیمیشون رو بخونن و راجع بهش با همدیگه صحبت کنن. این مناظره ها خیلی پرتنش‌تر از پیشبینی‌های موری انجام شد. البته باید اضافه کنم که موری به عنوان سرهنگ دوم ارتش تو گذشته وظیفه ارزیابی متقاضیان در CIA رو داشته و این مطالعهش بر اساس الگوهای روانشناختی خاصه که برای جاسوس‌های جنگ جهانی دوم توسعه داده بود تدوین کرده و بر اساس این الگوها بود که این آزمایش رو روی دانشجوها انجام داد. خب بیایم به زمان حال. در حال حاضر موری آماده مطالعه دقیق‌تری روی واکنش انسان‌ها به استرسه. اون با دقت زیادی دانشجوهایی رو با سطح‌های متفاوت سلامت روانی انتخاب کرده بوده و به هر کدوم از اونا اسم رمز متفاوتی مثل مته، کوارتز، عقاقیا و انواع اینا نسبت داده بوده. دانشجوها وقتی تو مناظره شرکت می‌کردن می‌فهمیدن که رقیبشون یه دانشجو مثل خودشون نیست. یه دانشجو حقوق و یه همچین چیزی بوده. چیزی که اونا نمیدونستن این نکته بود که دانشجوی حقوق در واقع همدست تیم تحقیق بود و وظیفه داشته 18 دقیقه آتی رو صرف حمله شدید به دیدگاه‌های طرف مقابل یعنی همین سوژه بکنه. دانشجوی حقوق باید با حالت تهاجمی و لحن تند و خشن و پر از توهین با شرکت کننده ها صحبت میکرده تا اونا رو عصبی کنه و دانشجوهای بخت برگشتن در تلاش برای دفاع از ایدئال‌هاشون عرق می‌ریختن. اما این آزمایش ادامه داشت و تو هفته‌های آینده دوباره از سوژه دعوت می‌کردن تا بیاد و فیلم مناظره 18 دقیقه‌ای که داشتن و براشون مدام پخش می‌کردن و ببینه. 25 سال بعد از شرکت کننده ها در مورد تجربه آزمایش میپرسن و در حالی که خیلی هاشون ناراضی و ناراحت بودن در مورد خشم و آزردگیشون صحبت میکردن. گروه دیگه از شرکت کننده ها نظرشون کامل متفاوت بود. اونا فشارهایی که این آزمایش بهشون وارد کرده رو تا روی باورهاشون تجدید نظر داشته باشن دوست داشتن. و این آزمایش رو با کلماتی مثل دلپذیر و بامزه توصیف کرده بودن. چه چیزی باعث میشه که بعضیا از این حمله به باورهاشون لذت ببرن؟ نویسنده کتاب این سوالو از خودش میپرسه و باعث میشه که ادامه بده تحقیقو و سراغ افرادی مثل اینایی که گفتیم تو بالا میره تا جواب کشف کنه و ببینه چه چیزی باعث میشه اونا این حمله به باورهاشون رو دوست داشته باشن. میره سراغ یک دانشمند برنده جایزه نوبل و 2 از برترین پیشبینی کنندگان انتخابات و میگه اونا نه تنها از اشتباه کردن ناراحت نمی شدن و مشکلی باهاش نداشتن بلکه ازش لذت هم می بردن. خیلی جالبه ها، یعنی با حمله به باورهاشون
اصلا ناراحت نمی‌شدن، گارد نمی‌گرفتن، بلکه فکر می‌کردن که خب دارن چیز جدید یاد می‌گیرن و خوشحال می‌شدن از اینکه یه نفر بهشون این چیز جدید رو داره یاد میده. بهتره ما هم اینجور افراد و مسائل رو الگو قرار بدیم و یاد بگیریم که موقرتر باشیم و احتمال اشتباه بودن باورامون رو بپذیریم. موری دیویس توی یکی از مقالاتش میگه که بقای ایده ها هیچ ربطی به درستیشون ندارن و به جالب بودنشون مربوطه. چیزی هم که جالبشون میکنه به چالش کشیدن عقاید نچندان مستحکممونه. وقتی برای یه ایده اهمیت چندانی قائل نباشیم، به راحتی اون رو زیر سوال میبریم. درستیشو میسنجیم. اما وقتی یکی از باورهای اصلی و محوریمون رو زیر سوال ببریم، دیگه از کنجکاوی و ذهنیت باز و اینکه بخوایم اون رو عوضش بکنیم خبری نیست. انگار که ذهنمون یه دیکتاتور کوچیک داره که جریان حقایق رو اون کنترل میکنه. تو علم روانشناسی هم یه اسمی واسه این پدیده گذاشتن و اسمش ضمیر دیکتاتور هست. وظیفش هم دور نگه داشتن اطلاعات تهدید کننده است و شما زمانی با این دیکتاتور درونی آشنا میشید و درکش میکنید که به عقاید، باورها یا شخصیتتون حمله بشه. وقتی ما حرفهایی مخالف با اون چه باور داریم و میشنویم، ضمیر دیکتاتور مثل یه محافظ وارد عمل میشه و با القای دروغای آرامش بخش بهمون از خودانگارمون محافظت میکنه. مثلا در جواب هر چیزی که ما رو آزار میده ممکنه بهمون بگه ولش کن، حرفشو گوش نده، اونا همه حسودن، تو خوبی، باورای تو درسته. در این باره ریچارد فایمن میگه درسته که فریب دادن خودمون از همه چیز راحت تره، اما نباید خودمون فریب بدیم. در ادامه آدم از یکی از دوستای روانشناسش به اسم دانیل کانمن صحبت میکنه و میگه موقعیتی پیش میاد و یه چیزی میشه که حالا دانیل یکی از اشتباهات باوریشو متوجه میشه و به جای ناراحت شدن حس چهرش نشون دهنده لذت بوده و میگه این حس چهرش و عکس العملش دقیقاً شبیه خود من بود. بعد در ادامه میگه که یه تحقیقات در تضاد با انتظارات من بوده و منم برای اولین بار نظرم به این مثلا اشتباه بودن باورهام در مورد اون تحقیق جلب میشه و اینکه اشتباه میکردم اصلا حس سرخوردگی به من نمیداد و برعکس هیجان زدم میکرد. دنی دوستشم همینطور. اونم هیچ علاقه‌ای به موعظه‌گری، بازپرسی یا سیاستمداری نداشت و در واقع میشه گفت یه دانشمند بوده. وقتی آدم ازش میپرسه که این طرز فکر رو چجوری حفظ میکنی، میگه که نمیذارم باورهام تبدیل به هویتم بشه. بعضی وقتا انقدر سریع نظرم رو عوض میکنم که اطرافیانم شوکه میشن. من هیچ تعلقی به باورهام ندارم. تعلق، همین کلمه دلیل عدم تشخیص نادرستی باورهامونه که نمیذاره تجدید نظر اتفاق بیفته. اگر میخوایم لذت اشتباه کردن رو بچشیم، باید یاد بگیریم خودمون رو جدا کنیم. جدایی حال از گذشته و جدایی عقاید از هویتمون. جدایی حال از گذشته. جدا کردن شخصیت گذشته از شخصیت کنونی باعث دلهره میشه. حتی اگر تغییر مثبت همراه داشته باشه، ممکنه احساس منفی برامون به همراه بیاره. اما اگر بتونید داستان منسجمی از خود گذشته‌تون به خود کنونیتون بگید، همین نشونه‌ای از سلامت روانتونه و جدا کردن عقاید از هویتمون. شخصیت ما باید مبتنی بر ارزش‌ها باشه، نه چیزی که بهش باور داریم. طرز فکرهای جدید عموماً از روابط قدیمی نشأت میگیرن. یکی از متخصصان پیشگام در زمینه تعارض روانشناس سازمانیه به نام کارن اتیجن و توی استرالیا زندگی میکنه. معمولاً وقتی تعریف تعارض رو میشنوید همین تعریف اتیه که به گوشتون رسیده
کشمکش‌های شخصی و احساسی که نه صرفاً با اصطکاک بلکه با بیزاری پر شدن. اما اتی گونه دیگه‌ای از تعارضم کشف کرده که اونو تعارض وظیفه مینامه. کشمکش درباره ایده‌ها و عقاید. آدم میگه چند سال پیش من بین صدها تیم یه نظرسنجی برگزار کردم و میزان تعارضات بین اونا رو تو 6 ماه اول همکاریشون سنجیدم. حتی اگر دائما بحث میکردن و روی هیچ چیزی توافق نداشتن، بازم درباره نوع تعارض خودشون متفق القول بودن. در انتهای پروژه از مدیراشون خواستم که بهره‌وری هر گروه رو ارزیابی کنیم. میزان تعارض رابطه در آغاز همکاری تیم‌های ضعیف بیشتر از تعارض وظیفه اونا بود و خیلی زود خصومت‌های شخصی میان اونا شکل می‌گرفته و اونقدر سرگرم بیزاری از همدیگه بودن که آرامش کافی برای به چالش کشیدن همکاراشونو نداشتن. حالا تیم موفق چطوری بودن؟ همونطور که انتظار میره میزان تعارض رابطه اونا در شروع کارشون پایین بوده و تو فرایند همکاری اونو پایین نگه می‌داشتن. اما این امر هیچ نقشی تو حذف تعارضات وظیفه اونا نداشته و بدون درنگ نظرات مخالفشون رو با همدیگه مطرح می‌کردن و بعد از حل تعدادی از اختلاف عقایدشون هم نظر می‌شدن و به کارشون ادامه می‌دادن. تعارض وظیفه عاملی برای خلاقیت بیشتر و انتخاب‌های هوشمندانه تره. بعضی از تأثیر مخرب تعارض رابطه رو میتونیم ناشی از مداخله اون تو فرایند تجدید نظر بدونیم. وقتی تعارضات جنبه شخصی و احساسی پیدا کنن، ما به باعثهای حق به جانب دیدگاه‌های شخصی، دادستان‌های جناح مقابل یا سیاستمدارای یه دنده تبدیل میشیم که فقط میخوایم عقاید جناح خودمون رو به بقیه بقبولونیم و فقط عقاید خودمون رو قبول داریم. اما تعارض وظیفه میتونه سازنده باشه، چون امکان عرض اندام به اندیشه های جور و جور رو میده و مانع اسارت مادام العمر توی اون چرخه‌ای که داشتیم میشه. رابرت آلبرت هم که یه روانشناس دیگه هست و توی این کتاب گفته‌ای داره اینجوری بیانش میکنه: خلاق‌های آینده از خانواده‌هایی میان که نه محیطی سازگار و هماهنگ، بلکه فضایی پر از تردید دارن. بیاید یه خاطره از نویسنده رو هم گوش بدیم. آدم میگه از وقتی به خاطر میارم همواره داشتم حافظه صلح و آرامش و اینجور مسائل بودم و دوست نداشتم درگیری به وجود بیاد. میگه حالا شاید این مسئله به خاطر گروه دوستام تو راهنمایی بوده، شاید ژنتیکیه، شاید به خاطر طلاق والدینمه. دلیلش هر چی که هست، تو روانشناسی هم یه اسم مخصوص داره و اونو توافق پذیری مینامن و یکی از اصلی ترین خصایص شخصیتی تو نقاط مختلف جهانه. توافق پذیرا انسانای مهربونی هن، دوست داشتنی هن و مؤدبن. آدم میگه اولین هدفم اینه که حتی از بدیهی ترین تعارضا هم دوری کنم. مثلا وقتی سوار تاکسی میشم و ماشین بیش از حد سرده، برای اینکه از راننده بخوام درجه کولرش رو کم کنه با خودم کلنجار میرم و اونقدر در سکوت میلرزم که بالاخره صدای دندونام در بیاد. وقتی کسی پا روی کفشم میذاره، بابت اینکه پام تو مسیر حرکتش بوده ازش عذرخواهی میکنم. اما برعکس این توافق پذیرا افراد ناسازگارن. افراد ناسازگار شخصیت‌های منتقدتر، بدبین‌تر و چالش پذیرتری دارن و احتمال مهندس و وکیل شدن اونا بیشتر از بقیه افراده. اونا هیچ مشکلی با تعارض ندارن و در واقع تعارض به اونا انرژی میده. اگر کسی به شدت ناسازگار باشه، لذت مجادله رو بالاتر از گفتمانهای دوستانه نگه میداره. بذارید یکم دیگه از ناسازگارها براتون بگم. ناسازگارها ایدئال ترین اعضا برای شبکه‌های چالشن، چون بی‌محابا شیوه همیشگی برای اجرای مسائل رو زیر سوال میبرن و از ما هم میخوان که مسئولیت تجدید نظر رو بپذیریم.
یعنی در واقع ناسازگارا میان اون توافق پذیرا رو هم به سمت هدف درست و تجدید نظر هل میدن. این خیلی جالبه. شواهدی هم وجود داره که سازش ناپذیرها بیشتر از دیگران اظهار نظر میکنن، علل خصوص وقتی که رهبرشون هم به حرفشون گوش نده و با حرفشون موافق نباشه، اونا بیشتر نظرشون رو میگن. و خب حالا طبیعی هم هست که رهبران زیادی وجود دارن که هیچ تمایلی به شکل‌گیری تعارض وظیفه ندارن. اونا پس از کسب قدرت تنش‌سازا رو نادیده میگیرن و فقط به چاپلوسا توجه میکنن. اونا همچون سیاستمدارا که دورشون رو با بله قربانگوهای توافق پذیر پر میکنن، دوست دارن همین کارو بکنن. حق هم دارن. توافق با دیدگاه‌های متضاد معایب خودشو داره و ریسکایی که باید مدیریت بشه. یه جورایی از زیر این جور وظایف شونه خالی میکنن. خب حالا بذارید یه چیزی هم بهتون بگم. توافق پذیران هم همیشه از تعارض دوری نمیکنن. اونا هم هماهنگی چشمگیری با افراد دورشون دارن و عموماً خودشونو با هنجارای اتاق تطبیق میدن. افراد ناسازگار نه تنها محرکانی برای تجدید نظرن، بلکه کاری میکنن که توافق پذیرا هم راحت تر از قبل بحث کنن. همکاران بدخلق ما به جای دوری از اصطکاک مستقیما محرک اونن. پس تا اینجای کار متوجه شدید چی شد؟ افراد ناسازگار یه محرک اصلی برای توافق پذیران تا اونا رو هم به سمت تجدید نظر، اعتراض به موقعیت و هر چیزی از این قبیل هل بدن. بذارید یه چیز جالب دیگه هم بهتون بگم. آزمایش‌ها نشون میده که به کارگیری واژه مناظره به جای اختلاف میتونه نشونه‌ای از پذیرش شما در قبال نظرات مختلف و قدرت تغییر ذهنیتتون باشه. اینجوری بقیه افرادم تشویق میشن تا اطلاعات بیشتری رو با شما به اشتراک بذارن. و به عنوان آخرین جمله فصل 4 بذارید بهتون بگم که روانشناسا فهمیدن که اغلب ما در معرض خطر توهم میزان دانشمونیم. پس شاید باید بیشتر حواسمون به خودمون، دانشمون و قدرت تجدید نظرمون باشه. خب همراهان عزیز، تا صفحه 109 کتاب رو با هم شنیدیم. قرار هفته بعدی ما خوانش خلاصه فصل 5 و 6 کتاب تینک اگین یا دوباره فکر کن اثر آدام گرانت هستش. ممنون بابت همراهیتون با برنامه کافه کتاب. روزگار به کام.